در دوره یک بیدارشوی بود، چی علف باشد، چی نهال باشد، چی درخت باشد، خصوصا انسان هم همچنین باوری دارم در نوروز یک بیدارشوی دارد. اصلا نوروز راستی گپ بوی آچه میکنه، بوی مادر من میکنه، چون که تربیه مادر گرفتگی که هستیم، برای بوی نوروز برای ما بوی آچه میکنه، بوی مادر. بسیار کوشش میکرد در دوره نوروز من لباس خوش پوشم. بهار فرارسی بهار میشد، مسافیدا جمع میشدن، مادر ما خوراک بهتری نمیپختن، ما بوده بسیار میشتیم، نوروز با هم قید میکردیم در دهه. نمیدونم چی خواهم گفت، سپس پیشی خدای خود، که جای نامی و نامی تو گفتم در دعای خود. نمیدونم چی خواهم گفت، سپس پیشی خدای خود، که جای نامی و نامی تو گفتم در دعای خود. نکردی چون به حرفم گوش، در این دنیای تنهایی نشستم گریه کردم، توبه کردم از وفای خود. ولی از همه دوست داشتم شکراب آبی و پیازی که مادر میکرد، از همه بامزه در نظر من میاد. این شکراب آبی پیازه در این دنیا کلان شدیم، راستی که دنیا رو هم خیر خدا نصیب کرد، چند جا چرخ زدیم گشتیم، دیدیم خوراکای هر خیلی هم دیدیم، ولی همون خوراکی با مزه که دستی مادر رسیده بود هرگز فراموش نمیشه. او یک سیل کبوتر مای سیل جدو، آهوی از کوسارم چشمانی مستی، اوی پارینه قتید بدم این سال جدو، آهوی از کوسارم چشمانی مستی، اوی پارینه قتید بدم به هم دل بسته می، آهوی از کوسارم چشمانی مستی. وای این سال چی شد جدا جدا میگرده می، آهوی از کوسارم چشمانی مستی، آهوی از کوسارم چشمانی مستی. سیدی شکاری راستی که به بسیار زمان رسیدیم در برابر این کشف یافتن، در برابر سن و سال به یک جا رسیدن، آرزوها نو میشده است، تمام شوی نداشته است. راستی که آرزوها نو به نو شدن میگیرن، ولی خدای مهربان به همه آرزومان قریب رسون. آرزوها زیادن، البته آرزو از بحر دیگران هستیم، ملکه ما برای خویش کم هستیم. به فکر میکنم آدم که از سن سال به یک جا رسید از بحر دیگران میشده است. یک شهر ببین از غم، یک کوچه پر از غوسه، یک خانه پر از ماتم، یک عشق فریب خورده. بینی که به زندانم، زندانی غم دلبر، من ابری پریشانم، باران غمم برسد. یک شهر ببین از غم، یک کوچه پر از غوسه، یک خانه پر از ماتم، یک عشقی فریب خورده. من ناله کنم هرگز نالم نرسد بر گوش، گویی که گلی لبخند عمر ز لبم مرده. اوه امشب به قصه دل من گوش میکنی، امشب به قصه دل من گوش میکنی. فردا مرا چو قصه
فراموش میکنی اوه فردا مرا چو قصه فراموش میکنی. رفتیم امشب دل من دوست دارد امشب دل من قصه دارد.